به نام خداوند بزرگ جل جلاله سوگند یاد می کنم که 74 روز پس از تحلیل. سلام و وقت بر همه شما خوش. یکی از جنجالی ترین و پرتنش ترین قوانین افغانستان که قانون ثبت احوال نفوذ است در 8 جوزای 1392 تصویب شد. از جدی ترین نکته اختلافی این قانون هم بحث درج هویت های قومی بود که دسته آمدن موافقت خود را اعلام کردند و دسته دیگر هم آمدن بحث افغان بودن را به عنوان هویت کل شهروندان افغانستان مطرح ساختند. نوی قوس همین سال هم رئیس جمهور غنی این قانون را توشیح کرد. حالا پس از توشیح که باید این قانون نافذ و عملی باشد، ولی قصه شناسنامه های برقی هنوز هم ناتمام باقی است و این قصه و سناریو مغلق تر می شود. بر اساس گزارشات رئیس جمهور غنی بنابر خواست یک عده خاص برای بازنگری این قانون را به دادگاه عالی ارجاع کرده که این مورد تا یک حد اساسیت ها را در میان اقشار مختلف در جامعه هم بلند کرده. در حول امین مورد چند سال که در این برنامه دنبالش هستم و مطرح می کنم. چقدر ارجاع کردن این مسئله به دادگاه عالی مطابق قوانین نافذه افغانستان است؟ بحث ملیت و زبان که علامت مشخص ساختن هویت است، ذکر این مورد و عدم ذکرش چقدر مطابق قانون است؟ و در فرجامم چرا همیشه بحث سرشماری نزد دولت مردان افغانستان یک مورد خیلی حساس و حساسیت برانگیز است؟ همین مورد را در 100 روز پس از تعلیف امشب دنبال کنید. ما حارس جبران هستم. به بحث امشب خوش آمدین. و مهمانان نظریه پریانی روزنامه نگار، واحد طاقت رئیس مرکز تحقیقات علمی و استراتژیک افغانستان، آقای عبدالجبار قهرمان عضو مجلس نمایندگان افغانستان و قرار است آقای آثار حکیمی فعال مدنی هم تا لحظات دیگر به بحث با ما بپیوندند. مهمانان به بحث خیلی خوش آمدین. آقای طاقت اجازه بدین با شما آغاز کنیم. جنجالی ترین و پرتنش ترین قانون افغانستان که اگر فهرست از قانون نام بگیریم، یکیش هم همین بحث قانون ثبت احوال نفوذ افغانستان بود که تصویب شد، تایید شد و بالاخره رئیس جمهور افغانستان رئیس جمهور غنی او را تایید هم کرد و توشیح هم شد. باید که این قانون نافذ میشد و عملی میشد. به علاوه که این کار نشد، گفته میشه برخواست یک حلقه خاص و یک عده خاص رئیس جمهور این قانون را برای بازنگری به دادگاه عالی فرستاده. میخوایم دو سوال مطرح کنم. اول مفهوم این کار چی میتونه باشه؟ دوم چه قدمی مورد مطابق با قانون است وقتی یک مورد توشیح هم میشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترامات به تمام کارکنان تلویزیونی یک و بینندگان بسیار ارجمند و خوب ما و دوستان گرامی که در میز با هم شده و شما مهماندار گرانقدر. سلام. در هر موضوع خشتی که در اساس کج بانده شد و تا آخر به دیوار کج میره، یک گپ بسیار عام است. این موضوع تذکره ها شاید کدام قوت باشه پشت امی گپ ها، شاید یک نیروی باشه، یک دست دشمن باشه که نمیخواه که ما تذکره الکترونیکی داشته باشه. در پالوی دیگه گپایی که نمیخواه، در پالوی بسیار مسائلی که نمیخواهند، در پالوی که ما نمیتونیم بند برق جور کنیم، ما نمیتونیم آب خود برگردانیم، ما نمیتونیم معدنیات خود استخراج کنیم، ما نمیتونیم که فابریکی که داشتیم را نگاه کنیم و حفظ کنیم، سلاح و تجهیزاتی که داشتیم را نگاه کنیم و حفظ کنیم. در دنیا دولت ها میره، دیگه دولت بیه، اما نظام باقی میمانه، قوای مسلح باقی میمانه، قوای مسلح دست نمیخوره و تجهیزات نظامی دست نمیخوره، یک نظام میباشه. ولی بدبختانه تایی تقریبا 20-25 سال در افغانستان همین حالت است که همه چیزی ما نابود میشه. آقای طاقت بیاین یکم مشخصتر صحبت کنیم. وقتی دشمنان افغانستان نمیگذارن که شهروندان در افغانستان صاحب همین شناسنامه برقی یا تذکره الکترونیکی شوه، حداقل ما دو مشت کوبنده به دهن دشمن هم زدیم. اولش نمایندگان مردم که 8 جوزای 1392 بود که تصویب شد و بس دیگر هم نوعی قوس بود که رئیس جمهور آمدید توشیح کرد. حالا هم یه حلقه خاص که میخواینی برای به دادگاه امیا دشمن مردم افغانستان است؟ حلقه خاص و نموز که امی تذکره را غلط از پارلمان تیر کرد.
بدون رایگیری را تیر کرد. با امضای یک نفر تیر شد و با تشویق یک حلقه کوچکی که از ده نفر اضافه نیست. و این کوچک حلقه از بیرون است، یعنی از بیرون پارلمان داخل پارلمان شد این غضب، این معجزه. و بالاخره در اوجا دو چیز حسب میشه در تذکره، یکی دین مبین اسلام و دیگه کلمه مقدس افغان. وقتی که با این دو نقطه مقدس پارلمان وقع نمیگذاره و او را امضا میکنه و اکثریت پارلمان به خبر است از این گپ و این مکتوبی میره به سنا و سنا هم امیر پاس میکنه این که پول گرفته از یهود، این که پول گرفته مجلس سنا از یهود دیگه. پول گرفته هر دو مجلس شاید بسیار پول هنگفت گرفته باشه، شاید با میگم مطلق نمیگم. بین دو مورد مشخص کنیم. اول یک امضا باعث میشه که قانون تصویب شوه، ای امضا کسی که امضا کرده کسی که مکتوب امضا کرده و ای ده نفر که از یهود حداقل پول گرفته و امضا کرده بله بله این کار شده، این کار دیگه وظیفه استخبارات است، اما را بپاله. ولی پیش از استخبارات شما ادعا کردیم که ما ادعا کردیم، یک پروژه دادیم بر استخبارات، یک سیگنال میتیم که چنین عمل هست شده بپالین، اگر شد یافتین، اگر یافتین هست شدن واژه مقدس افغان به زعم خودتان بله. یا خیانت ملی میپندارین؟ یا خیانت ملی. خب وقتی که خیانت ملی وقتی که یک در مملکت جنجال بر منافع ملی ما وقتی که یک موضوع جنجال برانگیز در جامعه باشه، اجازه بدین وقتی که خیانت ملی صورت میگیره هیچ نیازی نداره شما سیگنال بدین به استخبارات. خوب. فاش کنین امور میز ما در خدمت شما. خب اسناد جمعوری کنیم. شما هنوز اسناد نداریم. بله اسناد باید جمع‌آوری کنیم کی استخبارات وظیفه‌اش است. ما وظیفه ما نیست. ولی شما به عنوان یک شهروند رسالت دارید. ما اطلاع دادیم. ما اطلاع را آلی ندادیم. این اطلاع را قبلا شش ماه قبل وقتی که ما کار شد امروز دادیم. سباش مظاهره کردیم. کنم. اطلاع شما در این حد که یک حلقه خاص از یهود پول گرفت و ایره تصویب کرد. بله. و این اطلاع را ما مظاهره کردیم، رفتیم به پارلمان، به رئیس روسای هر دو مجلسه نشستیم، گپ زدیم، اونا گفتن که ما این را اشتباه کردیم و این اشتباه خود را ما اصلاح میکنیم. اما نه تنها اشتباه خود اصلاح نکردن، این را پاس کردن و بردن به رئیس جمهور. رئیس جمهور کرزی این را امضا نکرد و معطل شد و در یک هرج و مرج اشرف غنی امضا کرد. و اشرف غنی هم مرتکب خیانت شده؟ نه نه نه. خب آقای غنی را توشیه کرده؟ ایکی در حراج مرا دیگ بگیرونمان اگر این صحیح بود چرا خیلی با ستر محکم روان کرد؟ ولی آقای طاقت ما ادقل با عنوان کسی که می باسه گردندگی میکنه پاسخ مشخصتان پیدا نکدم. مجلسه این افغانستان خیانت میکنه در برابر ملت افغانستان. بله. واژه دین مبین اسلام و افغان بودن حذف میکرده. خب به زعم شما اینا خیانت کرد. رئیس جمهور چرا وقعی گذاشت و مهر تایید به خیانت کرد؟ ایره از رئیس جمهور پرسان کنین. حالا ما شما رئیس جمهور هم خیانت کرده یا خیر؟ از میدیا شما پرسان میکنیم. آقای طاقت رئیس جمهور خیانت کرده یا خیر؟ اگر با مسابقه خیانت باشه خیانت است، اگر اشتباه باشه اشتباه. حالا رئیس جمهور اشتباه کرده یا خیانت؟ اشتباه. خیانت نکرده. اشتباه کرده. آقای قهرمان شما که همصنفانتان حداقل در این میز متهم به این شد که پول گرفتن از یهود، شما چقدر اطلاع دارین که واقعا نماینده های مردم که ممثل اراده مردم هستند از یهود پول میگیرن و حداقل دو امی کلمه مقدس به زعم آقای طاقت حذف میکنن از شناسنامه برخی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته د میز میلمنو ته تاسو ته ستاسو تخنیکي همکاران ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه خپل نظر وړاندې کوم. تبصره احساسات یو شی دی، څوک په احساسات څرګندوي، ولې زه په خپل نظر وړاندې کوم. تذکره زموږ دپاره یو اشد ضرورت دی، دومره ضرورت دی چې کیدای سي پسته خوړنګو چشنګو زموږ دپاره، زموږ د ټولو پروګرام د ترتیب و تنظیم دپاره زموږ دپاره تذکره پکار ده. او په تذکره کې باید ټول مشخصات درج سي، ټول مشخصات. زه په خپله شخصا داسې یو نظر سړی یم، دغه د افغان کلمه زه دا مطلق پښتانه ته باید اطلاق نسی، دا اصلا د ټولو مشترکه کلمه ده. پښتون خو دې معلوم دی چې پښتون دی، یو ملت دی، یو ملیت دی. زما په نظر باندې موږ افغانان ټول په دې کلمه کې سره مشترک یو.
و باید افغان درچ میشد. تو باید درچ سوی وای. اروس تلادیت خب باید قومون هم درچ سوی وای. چه دام تثبیت سوی وای. چه ازاره تومره لرو، تاجک تومره لرو، پشتون تومره لرو، پشهی تومره لرو، بل تومره لرو. ترسو از موش طول مشکلات و تا اصلا ده حل کلی رو تلی وای. موش ببیاره ده تقسیمات ما دلانه کولای. ده چوکی مهم دلانه تقسیمات کولای. ده پیشلابانی ارخ تقسیمات بردیر عدلانه وای. چه هم افغانیت پکش ایک ثابت سوی وای در طولو. افغان کلمه مشترک کلمه ده. زد دیر وقت ده دوستان و سر پردی بانی ما باس کردی. چه تاسی ولی ده کلمه تنها پشتون تا اطلاقه وی. پشتون خواهدی معلوم دی چه پشتون دی. تاجک معلوم دی تاجک دی. ازاره معلوم دی ازاره دی پشهی دی هر چوک چه دی. خواهدی قوم و ملیت معلوم دی. ولی پا مجموع که موش افغانان دی. ولی دو تیه ده دوستان تاسی دخی وی ما افغان نیستم افغانستانی نیستم. خی تاسی ده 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 در مابین ما تا تپاوت راو جاست. افغان و افغانستانی چه تپاوت داری؟ ده زه فقط طول احساسات بولم. ده در دیر و ورو دلو کار دی. ده وسم که دواری دلی. چه چوک ده تا تنگار که چه افغانیت تی پکشی که راسی او چوک پر دیر تنگار که چه دادی نی پکشی که. که تی ده دیر دکی که وچی ری. که ده چه ده گوتو پشمار خلق ادوار و وسی ری. او دواری دلی ده گوتو پشمار خلق دیر خلق ونه وسی ری. آم خلق پی استلابانی دی شانو تا دوم را ترجیه نور که. مر زورت لرو چه باید تو یو وعدت ولرو. آقای کرمان بین جنبندی کنیم بستانه. شما موافق هستین که هویت کل افغانستان افغان معرفی شود که کل ما افغان هستیم و بیایم در زیر مجموعه از این ملیت های خودم ذکر کنیم که ما پشتون هستیم تاجک هستیم هزار هستیم و هر کسی که ادعا میکنه ما افغانستانی هستیم و احساسات دارد بله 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 نه احساسات خبر پدی کده چه دغه د افغانستانی و د افغان تر مابین تفاوت په چی شي کده ما دیو څوک په دغه کلمه باندې پوکی افغانستانی او افغان خو دواړه تقریبا یو مفهوم ځینې اخیستل کیږي فقط میخوایم بگویم که از مجلس افغانستان کسی از یهودان پول گرفت تا ایده تصویب کنه ولا از خپل شخصا دی که معلومات نلرم او دا تر ډیره حد پورې طاقت صاحب سم خواهش کوم چې په اصطلاح باندې دغه شي په پټو سترګو باندې دا یهود به دې ته څه ضرورت ولري چې زموږ په مابین کې په دې راسته کې دی پیسې مصرف کی نور کارونه نشته چې دا ملت سره طاقت میگه دشمنان ما در پای ازی است ګوره ز بیا درته وایم چې دا وسم تاسو وڅیړي د دغه وشاته دواړه ډلې د دواړو ډلو په راس کې چې څوک دی که داشت داده گوت پشمار خلق گوشی تس راستی چه موش تر مابین دی ملت یو سالیما یو مستابانی رویا ورکو چه در چو موش پر گرد پا دی توافو کو که تسکره باید ولرو پر افغانیت بانی باید طول پر یو نکتا سر متاید سو و روز تل آغا سه ملیتون باید زن تا بیا جدا جدا خپل هویت ولری در زمان نظر سخه مکولیت پکشی با مورد دیگر دوباره برمیگردیم آقای پریانی باباس خیلی خوش آمدین بیاین در اول یک مسئله را حل کنیم پس از او با بحث‌های دیگر میریم افغان به عنوان هویت کل شهروندان افغانستان باید قبول شود و پس از او باز ما میتونیم ملیت ها را مشخص کنیم خب بسم الله الرحمن الرحیم با سلام به مردو مهمان محترم و بیننده های عزیز خوب بود که قبل از پاسخ به این سوال یک چند نکته دیگر مطرح میکردم اما چون شما تاکید کردین اجالتا باید عرض کنم خدمت شما که واژه افغان شکی نیست که یک واژه قابل افتخار است و برمیگرده به اسم افغانستان افغانستان اما از لحاظ علمی و حقوقی وقتی که قضیه را بررسی میکنیم به هیچ عنوان نمیتونه بالای همه هویت ها و اقوام اسم یکی از قوم های شریف افغانستان گذاشته شود چنان که نمیشه ما اسم برادران پشتون و ازبک و هزاره خود اسم تاجک بالایش بگذاریم یعنی همه شما تاجک هستین و این در واقع کار است در مسیر غیر درست صورت بله میگیره برادرای پشتون ما بالای تاجیکا نام پشتون نماندن افغان ماندن میخوایم بگیم افغان اطلاق میشه به قوم خاص من پیشتر گفتم که زمانی که این مباحث که ادامش بسیار میتونه در یک جامعه حساسی از باشه از منظرهای علمی اگر به بررسی گرفته شوه و با توجه به اسناد و کتابهایی که در زمینه به نگارش در آمده دقت شوه و یک نتیجه میرسیم در غیر از او اگر ما بیاییم در یک میز تلویزیونی هرچی میگیم حساسیت در جامعه خلق میکنیم
مثلا اگر من یک حرف میزنم او ضد پشتون فردا تلقی میشه حساسیت است، اگر آقای قهرمان حرف میزنه ضد خدا نکرده تاجک یا اقوام دیگه تلقی شود. من اینو میگم، من یک سند خدمت دوستان مطرح میکنم که با چهره سید جمال الدین افغانی همه مردم بزرگوار ما آشنایی دارن و همه مردم افغانستان. یک شخصیتی که در سطح جهان اسم و رسم از اون مطرح است، کتابی دارن به نام تتمت البیان فی تاریخ الافغان که توسط یکی از دانشمندان پشتون ما ترجمه شده، سید جمال الدین افغانی که هویتش واضح و روشن است. کتابش هم عربی نوشته شده که مجموعه سخنرانی ها و مکاتبه هایش است تصور میکنم و توسط یکی از دانشمندان زبده پشتون ما ترجمه شده. کمیل از ذهنش اسمشان در ذهن من است. در اون کتاب شخص سید جمال الدین افغانی میگه که افغان اسم مترادف پشتون است. این بسیار واضح کرده. جدا از کتابی که آقای سید جمال الدین افغانی مطرح کرده، در سایر تواریخ مثل تاریخ غبار شما مراجعه کنین، تاریخ که آقای فرهنگ نوشته کرده، تاریخ معتبری که در سطح منطقه و بشرشناسی نوشته شده مراجعه کنین، میفهمین که اسم محترم افغان در گذشته ها تعلق می گرفته به یک قوم بسیار محترم خاص در بخش از جغرافیا و به مرور زمان این اسم حالا سیاست های مدرک گسترش پیدا بوده. متناسب با آنچه شما گفتین و استناد کردین از تاریخ، افغان هویت کل شهروندان افغانستان نیست، درست؟ از لحاظ حقوقی تاریخی نمیتونه هویت همه باشه، اما در یک تفاهم سیاسی و در یک تفاهم کلان به اصطلاح فقط بگویم سیاسی میتونه هویت همه فقط بنا به دلیل تمسک به نام کشور باشه. تا کنون از تذکره هویت افغان و اسلام جدا ساخته نشده. دوستایی که دام میکنن باید مسئله را به شکل علمی و عملیش بررسی کنند. گزارم. که من را تاجک خدا خلق کرده و توی هزاره اون ازبک به هیچ وجه نمیتونیم ما تحمل بکنیم واژه افغانه که هویت ملی مردم افغانستان باشه. به او دلیل ما در این پیوند به این مسئله، چنانچه که آقای طاقت سال گذاشتم در بحث‌های تلویزیونی مطرح کرده بودن، اعتراض داشتیم و اعتراض مدنی دارم و خوشبختانه نمایندگان پارلمان به این مسئله واقف شدن و تایید کردن که در شناسنامه مردم افغانستان همه شهروندان افغانستان افغان اطلاق نشوه. به دلیل اینکه ببینین شما در کشورهای پس از استعمار که ساخته شدن، کشورهایی که نام قومی داره مثل افغانستان، ازبکستان، تاجیکستان، ترکمنستان، همین رقم ترکیه و جاهای دیگه، بحث هویتی در اونجا به شدت به عنوان یک معضل اجتماعی سیاسی وجود داره و کشورهایی که میخواهند از این بحث عبور بکنن ناگزیر هستن هویت‌های ملی را داشته باشن. یعنی ما هویت‌های قومی را نمیتونیم هویت ملی بنامیم. در ترکیه با تمام سهولت‌هایی را که نزدیک به اروپا و از نظر جامعه مدرن دارن، اما کردها هنوزم جنجالش همین است که ما از ترکیه هستیم، ترکیه هستیم ولی کرد هستیم. ما میگیم ما افغانستانی هستیم اما افغان نیستیم. ولی آقای کی اجازه بدین تفسیر دیگر که میشه، دیدگاهی که طرف دیگر داره این است که وقتی ما اطلاق میکنیم به همه شهروندان ساکن همین چتر به نام افغانستان افغان، اینجا ما بس وحدت ملی را تامین کردیم. و آیا فکر میکنین وقتی به تمام هویت‌های قومی افغان خطاب میشه اینجا یک نارسایی اجتماعی باشه و حداقل بحث عدالت هم مطرح شه؟ دقیقاً ببینین شما، من میخوام بگم که آنچه را که دوستان مطرح میکنن، اولی که ما در یک جامعه قومی زندگی میکنیم و ما که پس دوباره آمدیم برای تفکیک مسائل هویتی مبارزه میکنیم، همین دوستایی که خودشان میگن که مسائل قومی نسازین به شدت قومی میاندیشن، هر کدامش پسوند قبیله ای امی تیفی که امی تصور دارن و کدام آدرس مشخص هم داره. من میخوام بگم ببینید شما در افغانستان یک آدم تخلص میکنه بارکزی، یک آدم تخلص میکنه کرزی، یک آدم تخلص میکنه اچکزی، پوپرزی، این رقمی تا پسوندای قبیله خودشون نداشته باشن. ولی وقتی بحث در مسئله کلان ملی افغانستان بیایه، باز اینا دو کاسه دختر از آش میشوند که شما کشور به مسئله قومی میکشین. من میخوام بگم که برادر، تو وقتی حاضر نیستی از پشتون والید، از اون پسوندای قبیله ای و قومیت بگذری، چگونه لازم میبینی که دیگه مردم افغانستان بیان تحت یک هویت قومی قرار بگیرن؟ سپاسگزارم آقای طاقت. وقت شما حاضر نیستین از پسوندای قبیله ای قومی بگذرین، ما چگونه باید حاضر باشیم که هویت خود قربان افغان کنیم؟ بسیار خوب، دور نمیریم تا به می تذکره الکترونیکی
در تذکره هایتان ملتتان افغان بود یعنی ملتتان افغان بود آقای بود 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 تنها دوره ای که تنها دوره ای جمهوری نه ببینید شما تنها دوره ای را که هویت مردم افغانستان قربانی قدرت چوکی کردن در قانون اساسی وقتی که سوال از ما میشه که در کرزی بود شما وقتی که سوال از ما میشه شما حداقل یک چیز اگر مستند تذکرتون پیشتون است ما نشان میتیم خب ما میخوایم اون را ببینیم به هیچ وجه افغان نشته نیست اگر چنین باشه اگر اوجا ستون است ملت نه ملیت اگر در ستون ملت کسی نوشته میکنه تاجک در ستون ملت کسی نوشته میکنه ازبک کسی نوشته میکنه هزاره در ستون ملت کسی نوشته میکنه پشتون این گناه است این خیانت میکنه باز میگم خیانت میکنه خوب نیست این افغانستان توته توته میکنه کشور ما را به اقوام تقسیم میکنه این ارمان و نمو اشخاص و افراد که به میلیاردها دلار تقسیم کرده تا افغانستان به اقوام تجزیه شوه ما یک ملت نشویم آقای تو وقت وقتی ما میخوایم ملت هویت خود بلند میکنن یک دسته آیا این به معنی تجزیه و تقسیم است یک کشور است کشور هندوستان یک کشور بسیار پهناور است یک کشور هر کسی که شناسنامه داره هر کسی که تذکره داره به نام هندو یاد میشه ایندیان نه گجراتی نه فلانی ذاتی نه 700 قوم است ولی کردای شما فکر خواهید ملیت کردای ترکیه را بعدن و مبارزه میکنه مثل که فریانی صاحب مبارزه میکنه به خاطر تاجیکیزم خود وقتی که حکیمی صاحب به خاطر تاجیک بودن خود مبارزه میکنه و در ستون ملت برای خود تاجیک نوشته میکنه دیگه تو کردام هم تو از شاید یاد گرفته باشه و چنین باشه ما هند برتان مثال میاریم امی 700 قوم را در هند چه رقم نوشته میکنی؟ در تذکرای هند امی سرود ملی که ما اول با پشتو قبول نمیکردن که سرود با دری باشه و ما یک ترانه با وسط استاد ربانی یا استاد احمد شاه مسعود گفته مامو ترانه است و نمو سرود ملی است امیر قبول نمیکردن در روز در لوی جرگه قانون اساسی سرشان جنجال داشتن بعد که با پشتو قبول کردن پذیرفتن میگه ما رم خیات کو شما کی یاد کو که پشتون تاجیک ازبک آیباق قزلباش تاتار و پامیری و کی نباید یاد کنن چرا یاد کنه خی هند بخزه دسی روز ضرورت خودت تکمیل نکنه وقت وقت نمونه میتیم ترکیه را قبول نمیکنیم باز همیشه میرین به طرف هدی به چی معنا این بسیار بسیار خوب است که ما 16 قوم داریم اگر ما 700 قوم دارم می داشتیم باید سی روز ضرورت ما خلاص نمیشد سوال کنم در روز یک جریان مشخص کشمکش میکنه که باید سرود ملی ما به زبان فارسی باشه چرا به دری میزنم ولی اگر حداقل به پشتو میشه برای دری زبانای ما بفهمه ما به پشتو در تلویزیون ژوندون امی گپا را زدیم آلی ترجمه شه به دری برای رفیقای خود میکنم برای دوستای تاجیک خود میکنم که اینا بفهمه ازاره کت ما دی جر جنجال نداره آقای طاقت ترکمن جنجال نداره پشه جنجال نداره ایماق جنجال نداره پامیری جنجال نداره عرب جنجال نداره او برادر تاجیک تو چرا جنجالیستی آقای طاقت در هر چیز با ما جنجال داری در هر چیز با ما مشکل داری بگذارم یه مشکلات بلی آز خدا وقت ده روز کشمکش میشه که سرود ملی به فارسی باشه قبول نمیشه پشتو میشه پشتو قبول پشتو قبول نمیکردن حداقل اقوام که در قانون اساسی افغانستان ماده 4 فقره 3 تصریح پیدا کرده و مشخص شده نام از یام در سرود ملی نباید ذکر شه وقتی که در او قانون اساسی ملت افغانستان افغان گفته شده و آل میگن که افغان نباشه خلاف ماده 4 قانون اساسی است مطلق ما ماده 4 فقره 3 خدمتتون میگم ملت افغانستان متشکل از اقوام پشتون ملت افغانستان هر کس که در افغانستان زندگی میکنه تاجک هزاره ازبک ترکمن بلوچ پشه نورستانی ایماق عرب قرغیز قزلباش گجر براهوی و سایر اقوام میباشه و غیره اینا مشخص شده یا هویت های قومی است ببینن اول تعریفش چی است که هر کسی که در افغانستان زندگی میکنه بو افغان است ولی افغان مترادف است با پشتون میگه سید جمال الدین افغانی آفرین. گفته نه نه او سید جمال الدین اشتباه نمیکنه شاید او نفهمیده شاید سید جمال الدین اشتباه نمیکنه سید جمال الدین اشتباه کرده پیش از سید خوشحال خان خطک قبل بود یا سید جمال الدین حالا کدامش بر حق کدامش قبل بود قبل از احمد شاه ابدالی قدم قبل بود خوشحال خان دی افغان پدنگ میوترل لتوره
زمانه ننګلای د زمانه خوشحال خټکم نن بزوایم چې د افغان په ننګ موته لتوره ننګلای د زمانه جنرال طاقتم زنه وایم ما د ما ملګری وای د ما افغانان وای د ما ازبک وای د ما تاجک وای د ما ترکمن وای د ما بلوچ وای او دا به ثابتوم زه پایز دی افغان په افغانستان کې ژوند کوم او سم بندي میکنه او بوتول به قبلوم وخت واژه افغان اطلاق میشه دغه کس حق نداره که قوم دغه د زیر مجموعه میگه کیر با واژه افغان به پښتون مترادف است ای تعصب است از میجه کې پیدا شده ای تجزیه میکنه افغانستانه ببینین شما فکر کنین هفت تنظیم در پاکستان جور شد کی جورش کرد ما و شما جور نکردیم خودشان هم جور نکرد کس دیگه برشان جور کرد سپاسگزارم وقت فرصت امیتیم باقای قهرمان چرا پشتونا را به شش تنظیم تقسیم کرد کی کرد امی آیسای امی ناتو امی امریکا امی انگلیس امی مای سیکس خب پشتونا را آیسای کرده نه اقوامیست چرا داخل افغانستان چرا تاجیکا را در یک گروپ تقسیم کردن در جمعیت متمرکز ساختن اکثریت 90 فیصد تاجیک صرف در جمعیت میشه و 100 فیصد پشتونه در شش قهرمان برای ما اگر اجازه بدن خودشون ببینیم اینو مفهوم میکنیم برای ما چی میگیم ما به هر مناظر سپاسگزارم آقای قهرمان به شما میگم آقای فریانی در جریان همه بحثا بودین و حداقل یک بار دیگر آقای طاقت تاکید به این داشت که افغان هویت کل شهروندان افغانستان است و همچنان مثال داد از کشور همسایه ما هندوستان ببینین ما میخواییم بگویم اگر این هویت محترم افغانه همه شهروندان افغانستان با رفاقت و صمیمیت قبول بکنن شاید این را قبول بکنن تاجک میگه ما افغان هستم ترکمن هم تتار هم همه اما میگه آقای طاقت میگه که بالای همه می قبولانیم باز اینمی ولو بر حقم باشه کس قبولش نمیکنه چون در افغانستان هیچ کس یک سری نیست هیچ کس پنچارکی نیست ما تا اینمی جایی که بدبخت شدیم زور گفتیم و آمدیم قلدری کردیم و خود آقای طاقت بگونه زور گفت رگ پنداندیم در جایی که منطق ضعیف هم وجود داشت در صحبت ها زور هم دیده میشد که کار ما میکنه اما میخوایم یک گپ بزنم حالا میخواین بگین که قبولاندن امی هویت خانم افغان به زور است اینو میخوایم بگویم نه به زور نیست به زور نیست بازور هیچ چیز نمیشه ممکن ما یک تعامل کنیم یک چیزی را قبول کنیم با هم از بسیار چیزها بگذاریم مصلحت کنیم چیزی قبول کنیم اما نقطه است که اصل مشکل در قانون اساسی است اما رقمی که دوستایی که طرفدار گنجاندن هویت افغان به عنوان همه شهروندان به جای اقوام دیگر اقوام هستند میگن در قانون اساسی تذکر شده کی رقم اگر تناقضی در قانون وجود داره و یک فقره در ماده 4 آمده که برای هر فرد افغانستان کلمه افغان اطلاق میشود در تناقض صریح با آیات مبارک قرآن کریم قرار داره. آن من نمیفهمم چهار تا با سواد و بی سواد که رفتن در رو زیر خیمه لویجری قانون اساسی آمدن یک قانون برابر به قد و اندام خودشان بریدن و سیاست کردن اینا زیاد میفهمن یا خداوندی که در قرآن کریم در این مورد صحبت کرده زیاد میفهمن حالا چگونه این در تناقض است؟ در قرآن کریم به صراحت ذکر شده که نمیدونم آیه چند است و کدام سوره آمده که یا ایها الذین آمنو ای آنانی که ایمان آوردید انا خلقناکم من ذکر او انسا ما شما را خلق کردم از مرد و از یک مرد و یک زن و جعلناکم و گردانیدم شما را یا ساختم شما را شعوبا و قبایل با شعوب که شعبه ها و شاخه های مختلف و قبایل قبایل مختلف لتعارفو تا همدیگرتون را بشناسید خب باز گفته که این اکرمکم عند الله اتقاکم یعنی این خلقت من بر اساس شعبه های مختلف و قبیله های مختلف و ملت های مختلف به معنای از این نیست که شما یکی از دیگرتون برتری دارین بلکه که برترین این اکرمکم عند الله اتقاکم برترین شما نزد خدا کسی است که تقوا و پرهیزگاری داره و بعدش میگه که ان الله حالا اشتباه نکنم خب ادامه آیه که میگه خداوند داناتر و باخبر است نسبت به این قضیه حالا وقتی که خداوند آمده اساس و مصلحت دنیا و عالم و ملت ها را بر بنیاد این شناخته که هر کس بر بنیاد هویت و ملت و ایل و تبار و قبیله و شعوب خودش شناخته شود
من چه کاره هستم که بگویم برادر تو به اساس قانون اساسی هویت مرا بالای خود تعمیم ببخش که همه ما و شما مثلا افغان باشیم؟ چون که من ادعا کنم همه ما و شما یک مسئله دیگر هم خیلی فشرده بگوین، چون فرصت از خلاف عدالت خداوندی و طبیعت زندگی فرصت میتیم با آقای قهرمان فقط خیلی فشرده اگر خیلی فشرده بگوین، چرا آقای طاقت به این اعتقاد است که حالا اگر ما منصوب میشم به قوم پشتون با ما ترکمن مشکل نداره، قزلباش مشکل نداره، هزاره مشکل نداره، ازبک نداره، تاجک مشکل داره میشه؟ ببینین حالا اگر من به نماینده از یک تاجک اینجا صحبت کنم میخوام اینطور بگویم که تاجک ها با برادران پشتون هیچ نه تنها مشکلی ندارن که گوشت و خون همدیگه هستن و با همدیگه میامیزن و در این سرزمین زندگی میکنن. برای حداقل ده روز مقاومت میشه تا سرود ملی به فارسی باشه. اما رقمی که برادر ما آقای طاقت میگه، حالا من نمیگم پشتون چون آقای طاقت به هیچ عنوان نماینده پشتون نیست و اما نماینده کل تاجیکای افغانستان نیست. اگر آقای طاقت در افغانستان میگه که من فرزند از کشور هستم و پشتون هستم و فرزند از کشور هستم، من میگم که آقا جان من فرزند از کشور هستم و تاجک هستم. سپاسگزارم آقای قهرمان. هیچ کس در این مملکت از کس کمتر نیست. یعنی نکته دیگر میخوایم بگم، اگر خیلی فشرده میگم از آقای قهرمان وقت اجازه میخوایم و وقتشون نگرفتم. در بحث تعمیم بخشیدن یک هویت که ولو هویت من بالای دیگر اقوامی سرزمین باشه خلاف بدیهیت و طبیعت زندگی اقدام صورت میگیرد. نگفتن چرا؟ اصلا شما زمانی که جدا از یک بحث آفرینش و خلقت خداوند و تعریف شعوب و قبایل برای شما مطرح کردم، اینا میگم که زمانی شما در یک باغ میرین، در یک باغ زیبایی باغ در صورت برای شما جلوه میکنه که شما در این باغ و نامش باغ است داخل میشین میبینید که گلهای مختلف سرخ، زرد، سیاه، سفید وجود داره، گلابی هر رنگ و شما از لذت میبرید. اما در یک باغ برین که کلش گل زرد باشه یا کلش گل سرخ باشه یا کلش گل سبز باشه در واقع دل شما را نمیزنه. افغانستان با توجه به تنوع قومیتی که داره شبیه یک گلستان بسیار قشنگ است که در گلهای مختلف رویده و باید ما از این تنوع بهترین استفاده ها را بکنیم. ممنون آقای پریانی. نباید ما تأکید میکنم که یک هویت بر سایر هویت ها بچسبانیم و در برابر اوامر خداوندی و احادیث پیغمبر عمل بکنیم و کار متعصبانه انجام بدیم. آقای قهرمان، چند شما پیشتر باورمند بودین که اگر چتر کلی را ما افغان میگیم خوب زیباست که ما ملیت ها را مشخص کنیم به خاطر از اینکه حداقل مشخص هم شده باشه، ولی آقای پریانی گفتند که در بالای شناسنامه برقی نشسته جمهوری اسلامی افغانستان و هم مطلب میرسانه که ای دارنده ازی اتباعی است که در افغانستان زندگی میکنه، یعنی شهروندان است که در افغانستان زندگی میکنن. وقتی ما ملیت علامت مشخص ساختن، زبان علامت مشخص ساختن افراد قبول میکنیم، چه اشکال داره وقتی ما اینا رو درج کنیم در سند معتبر دولتی؟ اول بزرگ مطبعات تا یو خواست کنم چه تاسی باید درسی موضوعات و دفار حقوق دانان را اغاری تاسی داسی خلق چه آقا دا دی مسائل سر احساساتی برخورد و که دا ساده خبره نده دا ملتون و تر مابین یو لوی جنجال تا لار خلاصی رز ما خپل غوثم پا دی نظریم چه پا داغ جغرافیا که چوک جوند که دا افغانستان پا نامه باین اغوی طول تا باید افغان اطلاق سی دا که پشایی دی که بلوس دی که ازاره دی که پشتون دی او زد تا مشوره ور کوم چه تاسی دا افغان دا غلوی کلمه تنا پشتون پوری ما مشخصه کوی پشتون خواه دی معلوم دی چه پشتون دی ازاره معلوم دی ازاره دی تاجک معلوم دی تاجک دی بله در متون تاریخ هم تو آمده آقای قهرمان که افغان برابر است به پشتون. ما خطروس پوری زخ پل شخصا به دغه نظر نمیش ده زده تا پریانی از اقل منبع دادن زه پنه پنه نوشته بشیزم نه په احمد و محمود په خبرو بشیزم زخ پل ذهن تاسی توایم زخ پل شخصا په دې ذهنیم چې څوک په دغه افغانستان په جغرافیه کې ژوند کوي چې ځان افغانستانی بولی افغانی هم باید و بولی موږ باید ټول افغانان اوسیږو هر ملت کې یو وروسته له دې څخه راکښته سي پښتون دې ځان ته خپل هویت ورکړي ازاره دې خپل هویت ورکړي تاجک دې خپل هویت ورکړي از پشید خپل هویت ورکی بلوچ خپل زه خپل اصلا په تذکره کې د دواړو سره موافق سره یم چې اول باید موږ د ټول هویت افغان ثابت کو وروسته له دې څخه راکښته سو پښتون هم ثابت سي ازارم ثابت سي تاجک هم ثابت سي. در تیتر درشت همون جنشته از جمهوری اسلامی افغانستان یا نمیرسونه که که دغه کلمې سره توافق موجود وي چې جمهوری اسلامي افغانستان یعنی افغان بودن د ځان د پاره افتخار بڼي و نوشته کېدلې څه مشکل ایجاد وي. سپاسګزارم. مخایه کې می وخت د
اما تیتر درست جمهوری اسلامی افغانستان است که افغان هم برگرفته از افغانستان است. پس مشکل از این چی است وقتی ما میایم ملیت هم افغان نشته میکنیم؟ یک مورد. مورد دیگه همی که میخوایم از اشکال ذکر واژه به نام افغان در شناسنامه برخط شما بدانم، در حالی که این گفته میشه برگرفته شده از افغانستان و به عنوان یک هویت کل همیشه قبول هم شده. خب ببینین، اولی که وقتی ما میایم سر مسائل برای حلش فکر میکنیم، به عنوان یک کسی که یک شهروند هم افغانستان هستم، در یک جامعه زندگی میکنم که حق رأی دارم، در یک جامعه زندگی میکنم که باور دارم که دموکراتیک است و هر شهروند برابرانه در این کشور زندگی میکنن، متناسب با دانشی که داری کسب کردم من میخوام مسائل را مطرح بکنم که ما نمیتونیم میاره مثلا یک رقم به نوی خود درآوردی یا از شکم بگویی مطرح بکنیم که این موارد می رقمی شوه، این رقمی نمیشه. مسائل هویت ببینین، شما هوایی گفته شده آقای کیمی، آقای محمود طرزی با توجه به تفکری که از نونازیستی در آلمان و اروپا و در ترکیه اتاتورک زیست نکرد، آمد در افغانستان دو تا مسئله را مطرح کرد: ملت افغان و زبان افغانی. افغان و تعریفی که از افغان داده آقای خوشحال خان خطک، هم شعرش آقای طاقت خان دقیقاً به معنای قومی پشتون است در دو طرف مرز. در شاهنامه فردوسی شما ببینید، در تاریخ صحیفی ببینید، تاریخ هروی ببینید، شما تاریخ هرات، تمام مسئله بسیار روشن و واضح هست و این جای جنجال نداره. کسایی که متون خوانده، ای کاش کسایی بیان اینجا مثلا که نتیجه تحقیقات اکادمیک شونه بیرون بتن مسئله را بحث بکنن. رقمی حکم کردن درست نیست. من همین مورد رو میخوام روشن شوه. خب شما افغان نیستین، بنابر هویت قومی تاجک هستین، درست؟ من بله. حالا افغانستان میپذیرین آخه؟ دقیقاً من میخوام سر این مسئله پس وقتی میگم از افغانستان ببینین. هستین افغان هستین، درست؟ نه ببینین، شما با بحثی اینجا بود که از آغاز اینمی چالش به وجود آمده در کشورهای پس از استعمار، کشورهایی که به نام قوم گذاشته شدن. من مثال براتون آوردم، افغانستان کشور افغانها، در حالی که در اینجا کسایی که زندگی میکنن همشون افغان نیستن. ازبکستان کشور ازبک ها، 3.5 میلیون تاجیک به زور ازبک ساخته روان هستن در سمرقند و بخارا. تاجیکستان کشور تاجیک ها، در اونجا تاجیک همش تاجیک نیست. این بحث در تمام کشورهای پس از جنجال وجود داره. ما فکر میکنیم این بحث اینمی جا حل میشه وقتی هویت به عنوان افغان قبول نمیکنین، کشور به نام افغانستان است، درست؟ ببینین شما، و شما افغان هستین یا خیر؟ نه ما ببینین، ما میخوام بگم امیر امیر مشخص کنین ما افغان نیستم. ما بارها گفتیم که مرا خدا خلق کرده، اگر مرا خدا در یک خانواده افغان به دنیا می آورد، خب خلقت از جزء خلقت ما را اکتساب نکردیم. مرا خدا خلق کرده در یک جایی که ما افغان نبودیم. خود جرمی من نیست، من افغان نیستم. افغان تعریف شده نام تاریخی قوم پشتون، به او دلیل دیگه جای بحث نیست. اما چیزی که من میخوام بگم مال اینجا، بحث اینجاست که دوستان میروند در حج زیارت میکنن، باز میگن که خدای افغانیت اسلامیت از ما نگی. اگر این رقمی بحث بکنیم واقعا جای مسخرگی است، دنیا برای ما میخنده. به این معنا که 1 میلیارد مسلمان دنیا که افغان نیستن، اینا مسلمان هم نیستن. ما میخوام بگم که در افغانستان ما میتونیم به صلح اجتماعی زمانی برسیم که یک دیگر مون بدون کم و کاست بپذیریم. سپاسگزارم آقای پریانی. اگر حرف بکنم، من میخوام بگم که ما همه برادران پشتون، خواهرای پشتون، ما میسنون هم شهروند کشور دوست دارم، قبول دارم با آنچه که هست. ما دوست دارم مو شعر خوشحال خان خطک بخونه، شعر رحمان بابا را بخونه، حزب بره لنده پشتو بخونه. اما رقم به من حق بوده که من هویت افغان نیستم. من افغان نیستم. شما چرا که بخاطر آقای پریانی ببینید، وقتی که مسئله را شما سیاسی بررسی میکنین بر بنیاد مکتوبی که در قانون اساسی اومده حکم کرده، یک بحث کرد کس میگه من افغان هستم. اما وقتی که شما میخواین قضیه را علمی بررسی میکنین، اون رقمی که محمود طرزی گفته، محمود طرزی میگه که زبان افغانی را تقویت ببخشین، نه تنها برادران افغان ما، که برادران تاجیک و ازبک و فارسی ما هم باید زبان افغانی و هویت افغانی را فرا بگیرند. حالا شما افغان هستین؟ خیر میخوایم بحث جمع کنیم. ساختارم افغان نیست، اما بر بنیاد که ما در یک جامعه زندگی میکنیم که قانونی اساسی، حالا به شکل ناقصش روی از او تاکید کرده، در تذکیر ما نوشته میشه افغان، اگر در تذکیر ما تاجیک نوشته است. اما ما میگیم این معیار حقوقی نداره بنیاد. حالا اگر بگیم افغان هستم یا نیستم، بسیار اهمیت نداره. من بگم من افغان هستم، چه دردی دوا خواهد کرد؟ یا بگم من افغان نیستم. بنیاد مسئله باید بررسی شوه. امور رقمی که ما گفتم، این مسئله در برابر امر خدا، تعمیم یک هویت بر هویت دیگران در برابر امر خدا وجود داره، قرار داده میشه. در برابر عدالت عمومی و اجتماعی قرار داده میشه. در برابر طبیعت و بدیهیت زندگی قرار داره. چه نیازی است که ما برای قضیه بیشتر بچسبیم و تعصب بیشتر بکنیم که همه به نام ما خوانده شوند؟ نکته آخر میخوایم اگر
بسیار فشرده میگم. پیشنهاد میکنم برای جوانان پشتون، برای دانشمندان پشتون که دینمی زمینه یک کمی مطالعه بکنن که مطالعه ندارن. برخی ها مطالعه دارن که اطمان میکنن واقعیت های تجربه های بده ساواده از علم و دانش تری خصوصه و برخی هم ناخودآگاه بر بنیاد مو عصبیتی که داره و مش فردی که هر کس داره من و استادگی میکنن. اگرچه ساختن ملت های دیگه در دنیای غرب به زور صورت گرفته، بر بنیاد از این نشده که به اصطلاح مثلا نازیسم آلمان که در زمان ادعا کرد و فاشیزمی که در ایتالیا مطرح بود یا پس که استالین مثلا مطرح میکرد، اینا حالا هر کدوم تفاوت های خود داشتن در اون زمان به زور می آمده و این مال قرن 20 بود. تا قرن 20 به زور هر کار میشد کرد. در قرن 21 عصر آگاهی و فهم و دانش است و مردم مباحث میره تجربه کنه، لمس کنه و علمن به دست بیاره، دیگه نمیشه با این مسائل بازی کرد. ممکن ما مصلحت کنیم یا روز همه قبول کنن ما افغان هستیم، اما به شکل تقلبی نمیشه قضیه بالای کسی تحمیل شود و به شکل به اصطلاح ناآگاهانه و زور هم نمیشه کسی سپاس گذارم آقای طاقت. به شکل تقلبی نمیشه که آدم هویت هم بپذیره. حداقل آقای پریانی اونو استدلال از متون قرآن هم گفتن، اینجا دلیل را کردن و گفته میشه وقتی که ما میخوایم تحمیل کنیم هویت با در برابر امر خداوند قرار میگیریم و همین طبیعتی که وجود داره. و سوال دیگری که میخوایم مطرح کنم، آیا فکر نمیکنید پافشاری بر درج واژه افغان در شناسنامه های برقی به گونه حذف سایر هویت های قومی باشه؟ پاک و ساده، کشور آمریکا جور شده از دنیا. افغانای ما هم که در امریکا زندگی میکنن که پرسان کنین کیستی میگه امریکایی، پاسپورتی که میاره در وجود نشته میکنه امریکن، امریکن نشته میکنه، افغان نشته نمیکنه، ایندیان نشته نمیکنه، پاکستانی نشته نمیکنه. ما از برای خدا چطور آدم عصبانی نشوه؟ MQM یعنی ماجر قومی مومنتی که از هند آمده در پاکستان در کراچی الطاف حسین رهبرش است، اونا پاکستانی خود میگه پاکستان، پاک، پاک سرزمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، یه ترانه ایش است، ترانه ملیش است، سرود ملیش است، هیچ شرم نداره و خوش میشه که ما به این کشور متعلق هستیم. برادر ما، دوست ما، افغان ما که در این کشور زندگی کرده، از این مرز و بوم است، با این خاطر کلمه افغان قربانی داده و افغانیت خود ثابت کرده، با افغانیت خود ایمان داره. گر ندانی غیرت افغانی هم چون با میدان آمدی میدانی هم امیر سرش افتخارات داره. یک دقیقه اینا گفتن به اساس تعامل سیاسی میشه. من مثل دیگران نمیمانی که گپ بزنم. خب من میخوایم دلیل بگم. گفتن به اساس تعامل سیاسی میشه ولی ما افغان نیستیم. وقتی که بگه که ما افغان نیستم و ما با کلمه افغان میشرمم، به نام افغان میشرمم، ای باز امو چیزی که ما در یک تلویزیون دیگه برشان گفته بودم امو تر برشان میگم. بگوین امو گپ امو را برش گفتیم در یک تلویزیون، یک بار دیگر بگوین که او از این کشور نیست، ای وطن پدر ماست، مادر ماست و کسی که با پدر و مادر متعلق نباشه او نام خوبی نداره. چی نام داره؟ چیزی که قبلا گفته بودم و شش روز سرش بندی شدم. امو یک بازگو که آقای طاقت حرامیست، کسایی که نمیخواد، کسی که بگه که ما به کلمه افغان میشرمم، ما به نام افغان میشرمم و خجالت میکشم که برای ما کسی نوشته کنه در تذکره که افغان هستی، با پاسپورتت که نوشته میکنه که افغان هستی، چرا او پاسپورت میگیری؟ و ما تکرار نمیکنم آقای کیمی، هر کسی که افغان نیست خانه خالی هم چیزی که آقای طاقت گفت. ببینین من متاسف هستم که آقای طاقت با وجودی که یک بار معذرت خواست از آنچه گفته بود و این بار آمده اینجا، پس مردم توهین میکنه. دولت افغانستان و مطابق قوانین چنین افراد کسی را توهین میکنه، یک ملت را توهین میکنه، 70% مردم افغانستان توهین میکنه. گپش جداست، من در برابر یک چنین برخورد غیر مدنی حرفی ندارم، ولی من میخوام بگم که میخوام بگم که آقای طاقت همواره مثال های میته آمریکا، هند. برادر او کشور کشور مدنی است، او کشور کشور قومی نیست، او کشور خو نمیشه دیگه. من مشکل ما چی است؟ مدنی نمیشی. من میخوام بگم که کشورهای غیر قومی، ایران در داخلش 100 تا قوم است، هیچ وقت وجود نبوده کشور فارس بیاد کرد ترک خودش فارس بدونه. خیلی کوتاه اگه دیدگاه شما هم داشته باشه، هر کس که افغان نیست فرموده آقای طاقت. خب اگر آقای طاقت خاص یک چیزای دیگه هم اضافه کرد که اگر بو یک میشه روم خجالت میکشم اینا، حالا اما نفس گفتن از این که ای در واقع
باید کسی مثل خود آقای طاقت یک نفر باشه که به ایشون بویه که پس شما هم اگر هویت ما را قبول ندارین حرامی خدا نخواسته باشین. هویت افغان باید به می پای ببریم که مهاجر اجازه بدیم اجازه بدیم این نقطه که خرابی میشه هویت چاق مهاجر که در یک جغرافیای مثل آمریکا میره و یک کشور تشکیل میده و به خود هویت میسازه جداست. هویت که من که سابقه نسبت به هر کسی در اینجا بیشتر میتونه باشه و از این سرزمین سپاسگزارم آقای پریانی با پوزش لطفا همی وقت رعایت کنید. آقای پریانی با احساسات و جعلیات و تعریفات تقلبات نمیشه ریشتان سفید شما گناه کرده بود که افغان گفت در خود برادر می افغان تا زبان ما قبلگاه شما که خود را افغان گفته بود و در تذکره شما افغان بود گناه کرده بود دوران طالب نوشته نشده یک سوال مرا جواب اجازه است یک سوال مرا آقای طاقت ما از شما و از آقای پریانی صمیمانه خواهش می کنم فرصت از آقای قهرمان شما اشتباه کرده باشه که افغان خود می گفت و به نام افغان خود کشت خود قربان کرد. آقای پریانی اگر مرا اجازه بدین قبلگاه به شما اشتباه کرده بود خدا افغان از ما قربانی نداد آقای طاقت که خود من در آورز به خاطر کشورش مردمش قربانی را کسی آقای طاقت تذکرهش افغان بود یعنی جناب پریانی آقای پریانی نبودم به خدا نبودم آقای پریانی با پوزش اگر اجازه بدید تذکره مولا خان این مسئله نبود من اجازه میتون بردم تذکره ظاهر شاه نبود در تذکره ظاهر شاه افغان نوشته نشده بود زمانی که محمود طرزی آمد یک جریان نسیونالیسم شکل گرفت یک سلسله کارا صورت گرفت آقای پریانی بر من اشاره میکنن فرصت تمام است ما معذرت میخوایم باید وقت در دوران باقای کمونیستی قطعا قهرمان آقای قهرمان شما بفرمایید اگر دیدگاهی داشته باشید در دوران طالب نبود این مسئله فقط در دوران کرزی آمد تعمیل شده و به خاطر اینکه بین اقوام اختلاف انداخته آقای پریانی تو زمان کرزی برابر افغان قرار نمی گرفت جناب پریانی ما معذرت میخوایم باید وقت بتیم باقای قهرمان مهربانی کنین آقای قهرمان زخمل بیا د دې دواړو طرفونو څخه یو هیله کوم چې دغه طریقه نه ده چې دوی خپله کړې ده دواړو طرفو زه په خپله شخصا بیا دا زما خپله دیدګاه وړاندې کوم زه خپله ټوله په دغه جغرافیه کې د دغه جغرافیې اوسیدونکو ته افغانان اطلاع کوم موږ ټول افغانان افغان کلمه د ټولو مشترکه کلمه ده تنها پښتون ته باید اطلاق نه سي دا د ټولو مشترکه کلمه ده پښتون ځان ته خپل هویت لري هزاره خپل هویت لري تاجک خپل هویت لري که تذکره هم جوړیږي افغانان باید ټول واوسیږو د افغان په نامه باید ټول متحد واوسیږو اگر کسی آمد حاضر شد گفت ما افغان نیستم حداقل ما نمونه همیچ دمی میزم داریم باز برازو شما چی اطلاق میکنید ولی زه په خپله بیا درته وایم چې زه د دغسې احساساتو سره توافق نه لرم زه په خپله یو مینه روه سړی یم او غواړم چې دغه مسله په دغسې احساساتو باندې مطرح نه سي او په اصولو کې په پرنسیپ کې مطرح سي په علمي ډول باندې و دې ته یو معقوله د حل لاره پیدا سي اگر خلف شده بگن در قانون اساسی باید تغییرات گنجانده شوه صورت علمی و حقوقی پیدا کنه مسئله این مسئله در قانون اساسی حل شوه به این که اصلا ما و آقای طاقت دوباره آقای قهرمان و حکیمی گپ نمیزنم ما دیدگاه از این را میفهمم از یک قلعه ما و آقای طاقت همی دو نفر نه اهلیت و ظرفیت بس روی از این مسئله را نداریم ولی شما هر دو پذیرفتین که دمی بس بیاین و صحبت کنین نه ببینین شما ما آمدیم اگر ما میفهمیم واقعا آقای طاقت است دمی بس نمی آمدیم سپاسگزارم ممنون از حضورتان اما چون ما اینجا چون اینا منطقه در این مسئله نمیارن یک گپای میزنن خب کته از این رقم منطق باید منطق سپاسگزارم آقای پریانی باید قضیه در قانون اساسی حل شود همه مهمانان رو و شما دوستانی که این بحث را دنبال کردین تا فرصت دیگر خدا نگهدار